محمد اومد. ببین میدونی که اگه این فیلم پخش بشه کل آبرو شرف من میره ها. خیالت راحت جمعش میکنم. چقدر میخوای پول بگیری پس بدی این فیلمو؟ 200 میلیون نقد. پوه چه خبره، برو پخشش کن بابا. خب خودت چقدر میخوای بدی؟ ته قیمتت چقدره؟ دیگه آخرش 100 تومن. زیاده، خودت هم میدونی. 90 تومن دیگه، کمتر از این نمیتونم. 80 میلیون نقد بگیر برو. 85 میلیونش کن من برم. بچه ها بهش بدیم. اول پول. فقط هر جایی پخش بشه خرخرت و میجوها. هیچ نیست. احمق. چیه بچه رو داری میخندی؟ چی شد؟ من براش 5 میلیارد تومان پول آماده کرده بودم چون این قضیه خیلی برام مهم بود، ولی اون ظرفیتش فقط 80 میلیون تومان بود. به ضررش میخندم. تو از کجا میدونستی؟ علم غیب داری مگه تو؟ همیشه یادت باشه هر جایی اول گوش بده بعد حرف بزن. اینجوری از همه یکی جلویی. اگه من بهش میگفتم 5 میلیارد میدم پاک کن، یا 5 میلیارد ضرر میکردیم یا مبلغ میبرد بالاتر. اون ظرفیتش فقط 80 میلیون تومان بود. توی این دنیا خیلی از مشکلات با ساکت بودن حل میشه، نه زر زدن. اینم از مشکل بزرگت. شام مهمونته.